2016 link groups. در لینکس گروپ در مثال یک تکست را انتخاب میکنین، میخواین این را هایپرلینک بدین یا وقت بالاش کلیک میکنین یک لینک دیگر باز شوه، میشه یک صفحه باشه، یک فایل باشه. پس میین بالای لینکس کلیک میکنین از تاب انسرت و در این قسمت میتونین انتخاب کنین بالای تکست که در این صفحه کلیک میکنین چی باز شوه. میتونیم مثلا یک فایل انتخاب کنیم که یک فایل بوک وان طور مثال باز شوه و فایل آدرسش یا نامش در آدرس ثبت میشه. اوکی را انتخاب میکنین، این به شکل هایپرلینک چه شد. الماوس بالاش میبرین، میگن کنترل پرس بگیرین، کلیک کنین تا امو فایل دمی آدرسی که در لیبل براتون نشان داده در این قسمت باز شوه. کنترل پرس میگیرم، کلیک میکنین، با امو فایل اکسل باز میشه. به این شکل دوباره را کلوز میکنیم. میتونیم مثلا تکست انتخاب کنیم، باز هم به اندر لینکس و یا بالاش رایت کلیک میکنین. از اینجا باز هم میتونین ادیت کنین هایپرلینک شه، اوپن کنین بدون از اینکه کنترل پرس بگیرین، کپی کنین هایپرلینک شه. مثلا من هایپرلینک شه کپی میکنم، بالای از این تکست پس هایپرلینک شه پیست میکنم و یا مرج فرمتینگ لینک شه پس پیست میکنم و یا میرین در این قسمت رایت کلیک میکنین، ریموو هایپرلینکش پاک شد. یا دوباره این هایپرلینک میتیم، میایم در لینکس، این بار میگم به عوض فایل یک آدرس باز شد. طور مثال ما وقت بالای از این میخوایم کلیک کنم فولدر داکیومنتس باز شد. اوکی، حالا کنترل پرس میگیرین، بالای از این کلیک میکنین، فولدر داکیومنتس باز میشه براتون. میتونین طور مثال یک پاراگراف انتخاب کنیم، بیایم در لینکس و اینا رو هایپرلینک بدیم. وقت بالای از این کلیک میکنیم، طور مثال یک عکس باز شد. اوکی، کنترل پرس میگیرین، بالای از این کلیک میکنین، اوپن فایل، مو عکس یا مو فایل را که انتخاب کرده بودیم مو نظر به می لینکی که انتخاب کردیم باز میشه. و یا هم میتونیم طور مثال تکست را انتخاب کنیم، بیایم در لینکس یک وبسایت را باز کنیم. اینجا نوشته میکنیم که www طور مثال google.com باز شود یا نوشته میکنیم wikipedia.org باز شود. اوکی را انتخاب میکنین، حالا میان بالای از کلیک میکنین، کنترل میگیرین کلیک، در صفحه اینترنت همون سایت ویکیپیدیا باز میشه. حالا هم در صفحه اینترنت همون صفحه ویکیپیدیا رو بر ما شما باز میکنه. چرا را لینک دادیم. اپشن دیگری که داریم در این قسمت بوکمارکس. طور مثال ما در هر سه صفحه یگان تکست یا یک پاراگراف را انتخاب میکنم، میایم در اینجا را بوکمارک میکنم، نشانی میکنم. نام از این را میمانم طور مثال A. میایم یک قسمت دیگه صفحه را انتخاب میکنیم، یک تکستش یا میتونیم یک چند جمله را انتخاب کنیم بوکمارکس و این را به نام B میمانیم. بالای اد کلیک میکنیم، میایم در یک صفحه دیگر یک تکست یا فریز انتخاب میکنیم، این را به نام C میمانم اد. یک قسمت دیگر انتخاب میکنم، طور مثال اینی را میایم در بوکمارک و این را اد میکنم به نام D. حالا طور مثال در هر سه صفحه که باشیم یا هر قدر صفحه که داشته باشیم میایم در بوکمارکس و هر تکست را که بوکمارک کردیم در اینجا لیست 60 انتخابش میکنیم، میگیم گو تو، پس با اون صفحه میره با اون تکست براتون نشان میده. دیگهش انتخاب میکنیم، میایم در گو تو، اون تکست براتون نشان میده، اون را که بوکمارک یا نشانی کرده بودیم. و بعدا ما شما این بوکمارک در کراس رفرنس و در تب رفرنسز در بعض جایا بوکمارک هم استفاده کرده میتونیم که رفرنس بتیم یا نشانی کنیم و یا پیدا کنیم در بین داکومنت خود. در این قسمت آپشن دیگر داریم کراس رفرنس. کراس رفرنس یک تکست را رفرنس میتونه ربط میته با یک تکست، با یک هیدر، فوتنوت، اندنوت، بوکمارک دیگر. خب در اینجا طور مثال اکویشن داریم، هیدینگ داریم، باز هم اکویشن داریم، یک هیدینگ دیگر، فوتنوت داریم، همچنان یک تیبل داریم که کپشن داره، بعدا کپشن سه باز کار میکنیم. خب حالا ما میخوایم طور مثال در صفحه اول در آخر صفحه این قسمت دمی دسکریپشن که دادیم یا پاراگراف که داریم یک نوشته میکنیم سی تیبل 1. حالا ما میخوایم به عوض از این تیبل 1
ما امو خود تیبل کپشنش اد کنم. تا بالای از این کلیک کنیم به امو تیبل ما را در صفحه ببره. پس میین از کراس رفرنس استفاده میکنیم. در کراس رفرنس طور مثال میام از لیست رفرنس تایپش چی است، ما میخوایم به تیبل برم. و تیبل چی یاد داره؟ لیبل داره، نمبر داره، کپشن تکست داره، پیج نمبر داره یا بافلو. ما میگم با کپشن تیبل بره. کپشنش هم با نام تیبل وان است. اینو میتونین هایپرلینک بدین. فعلا هایپرلینک شاد میکنیم. انسرت کلوز. حالا میبینیم امو کراس رفرنس در این قسمت اد کرده. ماوس بالاش میاریم، کنترل پرس میگیریم کلیک کنیم تا با لینک فالو شود. کنترل پرس میگیریم کلیک میکنیم با مو کپشن تیبل میبرم. و طور مثال در سه دیگر صفحه در این قسمت میاین از کراس رفرنس و میخواین این بار هیدر اد کنین. تا بالای تکست کلیک میکنیم با هیدر برم. هدینگ تکست، پیج نمبرش، هدینگ نمبرش و یا کدام چیز. بعد اینجا میخوایم که هدینگ تکست اد شود و هیدر ویدیو. انسرت کلوز. حالا وقت بالای کنترل پرس میگیرم کلیک میکنم با مو هیدر یا عنوان میبرم. به این شکل میتونیم طور مثال بریم در صفحه 2 در این قسمت و در اینجا میایم در کراس رفرنس ای بار از فوتنوت کار میگیریم. این نوت فعلا چیز اد نکردیم، فوتنوت اد کردیم. میخوایم در اینجا کراس رفرنس از فوتنوت اد شود و یا پیج نمبرش اد شود. کدام فوتنوت؟ فوتنوت شماره 2 که ای است. وقتی انسرت میکنین کلوز اد شد. آل کنترل پرس میگیرین کلیک میکنین با اون فوتنوت میبرید که این خود نام فوتنوت اد نشد تریپل ای، فقط پیج نمبرش اد شده که در صفحه اول است. مثلا در اینجا نوشته میکنیم سی پیج 1 یا پیج 2 پیج 2 یا پیج نمبرش نوشته نمیکنیم. میره انتخاب میکنیم. میایم در کراس رفرنس میگیم میبره با تیبل و با پیج نمبر تیبل بره. حالی را انسرت میکنیم. اوکی، این به شکل کراس رفرنس اد شده. کنترل پرس میگیریم کلیک میکنیم با مو تیبل رفت. اما در اینجا با عوض تیبل یا کپشن تیبل که تیبل یک است شماره صفحه نوشته کرده که این در صفحه دوم است یا هر صفحه که باشه. اگر ما در کراس رفرنس میره اد کنم طور مثال کپشنش بدون لینک، بدون هایپرلینک، وقت انسرت میکنین نامش اد کردی با حالا که کلیک میکنین تو معلوم میشه که فیلد دوباره است. اما کنترل که پرس بگیرین دیگه لینک نداره که شما رو به کپشن تیبل ببره. و توسط کراس رفرنس ما میتونیم از یک سه صفحه رفرنس بتیم یا ارتباط بتیم با یک سه صفحه یک فریز یا یک جمله را و یک لغت یا پیج نمبر هر چیز خواسته باشیم در صفحه اد کرده میتونیم. به همین شکل در اینجا اکویشنی که دادیم در یک جای دیگه طور مثال میخوایم اکویشن ارتباط بتم. باز این قسمت کلیک میکنم. من میایم در اینجا کراس رفرنس میتونم اکویشنز اینجا کپشنش اد میکنین، لیبلش اد، آنلی کپشن تکست. ما میخوایم لیبل و نمبرش اد شود. نمبر لینک انسرت میکنین از اکویشن 2 را کلوز. حالا ماوس بالایش اکویشن 2 لیبل و نمبرش اد شده. کلیک میکنین با مو اکویشن 2 شما را در صفحه انتخاب